दिल मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे. شرق را از خود برد تقلید غرب، باید این اقوام را تنقید غرب. قوت مغرب نه از چنگ و رباب، نه ای ز رقص دختران بی حجاب، نه ای ز سحر ساحران لاله روست، نه ای ز عریان ساق و نه ای از قد موست. محکمی او را نه از لادینی است، نه ای فروغش از خط لاتینی است. قوت افرنگ از علم و فن است، از همین آتش چراغش روشن است. حکمت از قطع و برید جامه نیست، مانع علم و هنر حمام نیست. علم و فن را ای جوان شوخ و شنگ، مغز می باید نه ملبوس فرنگ. اندر این ره جز نگه مطلوب نیست، این کله یا آن کله مطلوب نیست. فکر چالاکی اگر داری بس است، طبع دراکی اگر داری بس است. گر کسی شبها خورد دود چراغ، گیرد از علم و فن و حکمت سراغ. ملک مانی کس حد او را نبست، بی جهاد بهمی ناید به دست. سهل را جستن در این دیر کهن، این دلیل آن که جان رفت از بدن.